تاجگذاری فخر جهان، رب مکان. زلزله‌ای پرقدرت که اگر درایت قبله عالم و آینده‌نگری شخص ایشان نبود، میرفت تا رعیتی را بی ارباب و فرزندانی را بی پدر نمود. پس درایت قبله عالم بوده. نه پس شما فریاد زدید زلزله زلزله؟ پس درایت قبله عالم بوده. نه پس شما فریاد زدید زلزله زلزله؟ قاتل واسه چی سفیدی میخوره هر دو؟ بر خود مسلط باشید جناب مستشار. دکتر شما این یک امر جاری است. دکتر شما مگر شما نمیدانستید؟ نمیدونستم کجا تموم شه. ببخشید بریم دوباره. بریم. باشه بریم. همه میشناسنتون. ای بابا. ببینم شما توی کاخ برجه بورجه میکنید. این چمدون منو ندیدی؟ نه خیر. شما الان شال و کلا کردین کجا داشت؟ چرا زود فرستادیم بهتون گفتم که جناب آقای دامبولوس جناب آقای دامبولوس پاش تا مچ تو آبه. شهر فرنگه از همه رنگه، بیا و تماشا کن، خوب تماشا کن که سیاحت کنه. مردم رو ببین، شهرها رو ببین با مردم پرچنگ. مردم رو حالا ولش کن، چه اصراریه. شهر فرنگه از همه رنگه، شهرها رو ببین با مردم بسیار، شهرها رو ببین با برج و بارو و منار. چکر آقای دامبولو سلطنه بفرما. دامبولو سلطنه کیست؟ تو دیجی یه چرخه بزن. چی فرمودین شما الان؟ گفتم اگه دوست داری جهانگیر خان رو در سن پترزبورگ ببینی. ببخشید آمدیم پایین دو تا قدم بزنیم این ور اون ور یخ کرد. گرمش کنم مجددا؟ گرمش کن. بله اجازه بفرمایید. ببخشید. بنده قرار بود با دانسته‌های علمی که دارم و پیش چرا به من نگاه میکنی؟ لابد قرار من به هم بزنم. شما خودتان برگزار کننده بودید، خودتان هم بروید به هم بزنید. حالا ما برای ستارگان هم میبینیم. ما هم کمک شما خودتان برگزار کننده بودید، خودتان هم باید به هم بزنید. حالا ما کواکی هم بردادیم. جدی اینجوری میگن؟ خودت برگزار کننده بودی، خودت هم باید بر هم بزنی.
مهراب من نمیفهمم. ای بابا. اولیه رو دادین من نمیتونم. ببینم پس چه کسی باید این کار را انجام بده؟ لباس من چی گفتی؟ لباس من پدر جان چی شد؟ از اسم بچه‌دم انتخاب کردی؟ صبح میکنم تو سیم میزن بگیم برتر خوب. از اسم بچه‌دم انتخاب کردی؟ ناز خاتون دوم ها؟ ما یک نقشه کشیده میخواهی شما به ما کمک ما یک نقشه کشیده ما یک نقشه کشیده میخواهیم که شما به ما کمک کنید. ببین من دارم راجع به یک حرکت ریز مردونه که خیلی موقر باشه صحبت میکنم، یا یک ایستادن خوب، یه نگاه، یه لبخند به یاد موندنی، یک ابراز علاقه با اولین نگاه. فهمیدی چی میگم؟ فهمیدی چی میگم؟ وقتی که شما اومدی یه داد سر ایشون میکشی مثلا، بعد شما یه داد مردونه که با هم تمرین کردیم سر ایشون میکشی. یه چیز تو هم مایا یه خورده صدا تو گرده صدای قاز میده. دیدی که رسوا شد دلم، دیدی که رسوا شد دلم، غرق تمنا شد دلم. چیه اون چیه دقیقا؟ سند منگوله دار یونان. یه حالتی تو چشات. سرزمین حاصل خیز روی سرش را بگر. همجوری شیوید سرزمین حاصل خیز روی سرش را بگر. همجوری شیوید موهاش میارزه به کل جنگل های آماز. الهی تب کنم
این هایی که گفتیه خوب می باشد یا بد می باشد؟ یعنی شما خیلی خوب هستید بابا شاه. تو چگونه با این چشمان فندقیت؟ ببخشید شما چیزی می‌خواستین به حرفای من اضافه کنین؟ بله، از بیرون شما را صدا میکنند مستشار. پس بلند شو بریم دیگه. خبر این که دیگه نمیری هم که دادی. بلند شو بریم. من کارمند اینه دارم. چگونه میتوانم ترک پست کنم در ساعت اداری؟ با یه مرخصی ساعتی. خوب بود نه؟ پارشه خودم پارش دروازه های این کاخ عین کاروانسرا باز است و هر کس که خرش را سر خرش را میخواستم بگم یعنی سر خرش را. توضیحش مفصل است الان. چرا یه تک میگیری؟ خیلی نگه داشتیم نشد. این رنگ را چطور از تاریخ پاک کنیم؟ ببخشید. صحبتتان خیلی طول میکشد. شب بخیر. صحبتتان خیلی طول میکشد. بله امروز با اینکه مقامات تشریف نداشتم. قبله عالم میخواهند بازی کنند؟ بله. جفتک چار کشت بلدید قبله عالم؟ الان بلوتوس تمام چیزا رو گرفته تو دستش. من اونا میشناسم. فکر نمی کنم. همه چی رو در زدن؟ dit que vous auriez aucun souci. Il s'est réfugié ici. دایی کراسوسم که اینجا نیست، اما اسپارتاکوس خیلی خوب باشه من صحبت میکنم. خیلی خوب من صحبت میکنم. اما اسپارتاکوسم که خیلی خوب من میگم. آقا اینجا
شامپی اینجا جهت هر گونه مراسم عیش و طرب لحظه های به یاد ماندنی و الفت و شام ای وای که بشین با شدی. نه آخرین هدیه برای بانوی اول دربار. فخر و تاج بگید. این دیگر چیست؟ عصا برای کهنسالان. ببرید بدهید به عمه‌تان. مال خود انداختی؟ تو هوا زد عوض که اصلا نه آره ملکی دوستی ملکی کپسن چرشنه گردن کلوف هم این اولاغ هم زور داره. ایشون گردن گیری اونجا میخندین من میبینم. تازه کار یدی دو انگشتی ماست. ببینید کار یدی کلی ما چه بلش کنید، این گناه دارن. اگر یک بار دیگر در اینجا ببینمتان همان بورسیه و این جعبه را میکنم در حلقتان. بله شما درست میفرمایید. حیف که مشاور دامادمان هستیم وگرنه میدانستم چه کنم باشم. بله آن کلاه 17 بار افتاده را هم از سر وصولش کنید. ما هم اگه پرم رامپورد شما رو به اعلی حضرت بودم هم دودمان شما آبجیتان به باد بره. آخه راستی این داستان باغ چیه؟ من بدونم اون مشکل. نگفته بودم باغ نگفته بودم. Conversation یعنی the way you look یعنی looking around یعنی getting into the blend. متوجه میشی؟ توی ببخشید دیگه نمیخوادم باش. حالا هنرمند بزرگ و شهیر شهر برزو وارد میشه. اینقدر خوش اخلاق و مهربان است، در خانه نمیگذارد دست به سیاه و سفید بزنیم. بسیار دلباز است، خیلی مهربان و دلباز است. نه دست و دلباز. من خوشحال باشم مستشار به من گفت خوشحال باش. من چگونه میتوانم خوشحال باشم؟ خیلی غلطاقه خیلی غلطاقه. من چگونه میتوانم خوشحال باشم در حالی که همسر عزیزم غمگین است؟ خدای من من یک مرد خانواده‌ام. برو این دام بر مرغ دیگر نه. اصلا نه.
من در واقع به خاطر همین از زیر کار در رفتنها و الواتیها و بی‌مسئولیتی هاست که اومدم اینجا. آفرین آفرین. سابقه 9 ساله داره این آفرین. بهشو نمیگم دیدی؟ آفرین. Je vous aime. جوزم Je vous aime. این معنیش اون وقت چیه؟ یعنی به شما علاقه دارم. این نگفتی بازی این چجوری بگم ما لبا باشم کنه. ایو بگو به ما که ای دلم برات تنگ رفته ای چی میشه؟ Vous m'avez manqué énormément. میخوام با شما ازدواج کنم ای چی میره؟ Mademoiselle, je voudrais demander votre main en mariage. Mademoiselle, je voudrais demander votre main en mariage. خب ما فقط قافش میفهمم. Je voudrais demander votre main en mariage. ها ها Mademoiselle, je voudrais demander votre main en mariage. ها سیبیلو برمد. Mademoiselle, je voudrais demander votre main en mariage. Si j'aurais osé laisser mon corps hors de sa cage, il aurait été ailé comme un plume. Que ton visage est doux, on dirait la lumière de la lune. Hein? الف هستش. آ. بالاخره کدومشونه؟ الفه یا آس؟ بفهمی بشینی. خب حالا این مثلا بابا. خب حالا یه کلمه دیگه می بدون واسه عشق در یک نگاه این بگم خیلی جواب بدم. منو نگاه خدا اون نشون میدم. somebody
استاد بفرمودیه بفرمایید